دوستای عزیز، به ادامه درس لوپ خوش آمدین. در این ویدیو ما در رابطه با فار لوپ گپ میزنیم که ما خوانده بودیم وایل لوپ، دو وایل لوپ. سوم رقمی از لوپ در سی پلاس پلاس که است به نام فار لوپ است. فار لوپ هم بر ما اونمو کار میکنه، فقط هر چیز بر ما تکرار میاره با یک شکل و همچنان دیاگرام از اینکه از هم فرق میکنه. Iterative statement in which the statements are executed for a fixed number of times. یعنی که چی میکنه بر ما استیتمنت های ما را به یک نمبر مشخص چی میکنه بر ما اکزیکیوت کرده میره، یعنی پرینت کرده میره یا هر چیزی که باشه. The loop usually used when you know how many times you want to execute the code. ایکو فور لوپ و وایل لوپ دی که از گفتم نه که انتری چکینگ است، نه هیره هم انتری چکینگ لوپ میگه. چه قسم؟ یعنی اول که دیاگرامش ببینید، اول که ما کد ران میکنیم میای اول اینیشیالایزیشن زیر میبینه. ای باز در رابطه با گپ میزنیم. اول می کندیشن مو شرط دیده میشه، اگر شرط درست بود بعد میره در بادی. درست است؟ نه بادی ازی که است از این قوس گرفته تا به این قوس در بین ازی هر چیزی که باشه او رو چی میکنه پرینت کرده میره و بعد اگر هی درست بود بازی نمی حالت تکرار شده میره. وقتی که اگر غلط بود بس چی میکنه میبره بیرون و میره پایان. هر کدام دیگه چیزی که در پایان ازی باشه باز رو بر ما چی میکنه پرینت میکنه. د فور لوپ که از اینی چیزای جدید است که مثلا ما فور نشته میکنیم اول اینیشیالایزیشن، یعنی یک وریبل ما حد اولش تعیین میکنیم. اینیشیالایزیشن که از دیگه عموما حد اولش معلوم میشه. کندیشن ایجا حد آخر که یعنی چند بار یا اونمو اگر دیگه کدام کندیشن داشته باشیم مطابق با اگر نمبر نباشه، یعنی وریبل ما مثال بتیم بعد دیگه کندیشن نشته میشه و بس سیمی کالم و بعد اینجا اینکریمنت دیکریمنت. یعنی چی مانا؟ مثلا ما در دو وایل لوپ اینجا پلاس پلاس و ماینس ماینس هم گرفتیم، نه در ای که از در فور لوپ قسم نیست. در فور لوپ که است دینمی اول دینمی لاین اول که اینجا فور نشته کردیم اول حد اولش تعیین میکنیم، بعد کندیشن حد آخر عموما مثال میگیریم و اینکریمنت و دیکریمنت یعنی که پلاس پلاس و ماینس ماینس میکنیم. بعد قوس شروع و در اینجا استیتمنت های خودمون نشته میکنم هر چیزی که مثلا داشته باشیم. مثال حالا ما اگر ما برم دیو باز کنم اسکلت برنامه خود جور کنم، من بخلم اینجا ما کور نشته میکنم. مثلا اینمی مثال یک دو سه یک مثال دیگه میگیرم. مثلا میگم for integer I is equal to 1. درست است؟ و اگر I less than or equal to 10 یعنی 10 بار چیکو بر ما اینمی آیا پلاس پلاس کرده برو و چیکو در بین ازی چیزی کوری که از رو بنا پرینت کنم. مثلا من میگم که اینمی را سلام، مثلا سلام افغانستان بر ما چیکو اینمی را پرینت کنم یک چند بار و دیگه یک نیو لاین هم بتیم. این حالا بریم اگه ما رن کنیم و این را هم ثبت کنیم میبینیم که بر ما چی کردم 10 بار. اگر نمبر میخواین مثل از اونوری آی و در اینجا یک دو نقطه که خب مانادار بیه میبینید تا و در بر ما پرینت کرده. مثلا دیگه تو میشه دوست عزیز که اینجا ما اینتجر آی نشته کردیم، نه اینمی آی ما میتونیم که اینتجر از دو طرف کنیم اینجا قبل مرجع کنیم اینتجر آی بگیم بس. این باز ما میگیم آی is equal to 1 حد اولش از یک و تا به داره و آیا چی کرده برو پلاس پلاس کرده برو و ایده بر ما پرینت کن. اگر این تو هم کنیم ما اینال چی میکنه بر ما ایده پرینت میکنه. میبینید دوست عزیز دیگه چی میتونم دوست عزیز امروز فور زیاد چیزا کردم میتونم. مثلا مثال میگیم حالا فور لوپ یک مثال دیگه کار میکنه. مثلا مثال ضرب زبانی را من میگیرم اینتجر n is equal to 2. درست است؟ نه اول خو اینیشیالایزش میکنیم بعد چی میکنیم از به یک طریقه دیگه ای را هم جور کرده میتونیم ما. چه قسم؟ مثلا ما میگم اینتجر n is equal to 2. درست است؟ اینجا رو میگم فور لوپ میچلونم. فور لوپ ما فور مثلا اینتجر x is equal to 1. درست است؟ اینمی x مساوی بدا بود تا بدا را تا بر چقدر میخواییم این x برمون پلاس پلاس کرده برو خدا چی کنه. مثلا برما سی اوت کو بگو n بعد یک علامه اینطوری و ضرب و بعد n ضرب x. درست است؟ مساوی میشه با چی؟ با n ضرب x و n لاین. درست است؟
این حالا ما رن کنیم برای ما چی میشه؟ ضرب زبانی 2 پرنت میشه. میبینین 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8. یا میشه که مثال اینی 1 2 3 ای بغل بیاد چی میکنیم؟ x اینجا میگیریم، اینجا x میگیریم و اینجا n میگیریم. این حالا که مانادار میه. مثلا چطور؟ یعنی که 1 2 2 2 2 4 3 2 6. میبینین دوستای زال میریم یک مثال دیگه کار میکنیم، اسم فاکتوریال شنیده باشین در ریاضی. مثلا ما یک سوال یک ماشین حساب یا یک برنامه جور میکنیم که بر ما هر عدد که داد از اون چی کنه فاکتوریالش برام بکشه. مثلا چطور؟ ما میگیریم یک اینتجر n، درست است؟ نمبر و یک لانگ اینتجر میگیرم که فاکتوریال، درست است؟ به خاطر که فاکتوریال یگان دفعه بزرگ هم نمبرش میشه، از خاطر لانگ اینتجر میگیریم. این یک نوع دیتا تایپ است که از انت کده بزرگ است، یعنی دی زیاد تعداد عدد دی ثبت میشه، درست است؟ پایین اینجا یک سی اوت میگیرم، من میگم که پیش ما پرسان که یک نیو لاین هم بگو، پرسان که enter any number، enter any number to show factorial، درست است؟ اینجا پیشش سی ان میگیرم توسط چی؟ توسط سی ان و ایره میگم ده این بر ما ثبت کو. فرمول فاکتوریال چی است دوستان؟ ایره ما ده فور لوپ کار میکنیم. مثال جدید خواهد بود n is greater than or equal to 1. چی کو بر ما؟ n منفی کده برو، درست است؟ و بعد خب دوستان ایزال اگر ما اگر رن کنیم ببینیم که نور بر ما نشان میده. مثلا ما فاکتوریال چند میخوایم؟ از 50. ببین که فاکتوریال 5 120. مثلا فاکتوریال 10 چی میکنه؟ فاکتوریال 10 اینی است که اینه که شما اگر ماشین حساب هم بگیرین سر بزنین اون همی جواب براتون میکشه. خب دوستان عزیز این بود فار لوپ. انشالله امرایتون تکرار کار کنین، انشالله حتما یاد میگیرین. اگر یاد نگرفتین ویدیو را 2 بار 3 بار تکرار کنین، انشالله که حتما یاد میگیرین. امرای خود پرکتیس کنین، در پرکتیس که از آدم رو میشه، همه چیز میفهمه. حتی میتونین که از خود یک چیز جو کنی، پروگرامینگ خانم قسم از دوست عزیز. یکی از ما که درس میتین دوست عزیز این بیسیکس است، یعنی بر شما فقط اون تعداد گذاری را براتون میکنیم. باز میریم به های لول یعنی که ادوانس میخوانیم. در به ادوانس هم فقط به شما کانسپتش داده میشه. بعد شما میتونید که از خود این نوآوری کنین، از فکر خود، از ذهن خود یک چیزی، یک برنامه، یک اپلیکیشن، یک سافتور شما بسازین. خب دوستان عزیز انشالله تا ویدیوی بعدی که موضوع جدید است به خیر خوبی شما را به الله پاک به نیاز بنسپارم. ویدیو را لایک و کامنت از یادتان نره و چینل هم سبسکرایب کنین و با دوستای خود شریک سازین. تا به ویدیوی بعدی شما را به الله پاک به نیاز می سپارم. خداوند یار و مددگارتان.